چیزی که فکر کردم. دیدین این اینستاگرامی ها میگن یه قلاب بذار اول ویدیوت. هرچی فکر کردم چه قلابی بذارم اول ویدیو، واقعا به ذهنم نرسید توی جلسه دوم که چی بگم. یه دفعه اومدی تو جلسه با چهره من مواجه شدی، یه لیوان آب دستم، پیشنهاد میکنم یه لیوان آب بخور، چون این جلسه قراره واقعیت بازار رو بهت بگم. میخوام بهت بگم که مارکت ریسک داره و بزرگترین تهدید و ریسکی که مارکت داره خود توی من و توی تریدر، کسی که اجازه ریسک کردن رو داره، بزرگترین تهدید یه معاملگر، بزرگترین دوست یه معاملگر خودشه، بزرگترین دشمنش هم خودشه. یه بازاری که جلسه اول گفتم بازار احتمالات، بازار نسبیت، همه چیش نسبیه، هیچ چیز قطعی وجود نداره تو این بازار. اما میخوام بگم که تو این بازار وارد که میشی، علاوه بر این که طلای مختلفی وال استریت برات گذاشته، شرکت ها، کمپانی ها گذاشتن بالا میخرن، حجمای بالا، عددهای متفاوت، حجمای بالای نمیدونم غیر متعارف میذارن، بر میدارن. خودتون میدونین تو هر کشوری که هستین احتمالا دارین این سهام بازی و دست بردن تو سهام و خریدای میتونم بگم حقوقی ها، فریب حقیقی ها و ورود بازار. یا تو بازار سهام اگه تجربه داشته باشی، نزدک و داو جونز ابتدای سشن معمولا اصلا وقت معامله نیست، 5 دقیقه 10 دقیقه اول بیشترین ضرر رو همه در واقع متضرر میشن معمولا. چرا؟ چون کسی از روند بازار اطلاعی نداره. اما میخوام بگم تو این بازار هیچ کسی بهت اینو نمیگه، منم شاید کسی بهم نگفت، اما دوست دارم جلسه دوم رو اینجوری برات شروع بکنم که در مورد ریسکای بازارهای مالی بهت بگم. بازارهایی که انتخاب کردی برای فعالیت، یکی از شاید پر ریسک ترین بازارهایی باشه که وجود داره. علاوه بر این سود خوبی هم داره که هر روز تعداد زیادی سرمایه گذار، معامله گر و فعال به سمت خودش میکشونه. پس اگه به سمت این بازار اومدی، احتمالاً یه دلیلش میتونه تبلیغ، یه دلیلش آشنایی قبلی، یا هر دلیل دیگه ای داشته باشه. یه جایی تو زندگی هر آدمی به سمت بازار کشیده میشه. حالا با ورود ارزهای دیجیتال مردم عادی بیشتری وارد شدن، خب فضا و عرصه بیشتر شد، کمپانی‌های مختلف هم سرمایه گذاری کردن. در مورد این توی دوره صحبت میکنیم، اما امروز میخوام بهت بگم بازاری که انتخاب کردی ریسکای بسیار زیادی داره که اگه یه مقداری منطق داشته باشی، هوشمندانه بخوای واقعا بیزینس رو شروع بکنی، بیگدار به آب نمیزنی. چند تا از این ریسکا رو نام میبرم. البته سوال میکنم همین ابتدا که بچه همینجا پاس کنن توی کامنت ها، یه مجموعه با هم به پیش ببریم، واقعا مجموعه جذابی باشه از این نظر که بچه هایی که نگاه میکنن نظر بدن، شرکت کنن و تو بحث های مختلف نظرات رو ببینیم. بنویس سوالم اینه که ریسکای بازارهای مالی چیه؟ از نظر دسته بندی داری؟ هر کی هر جوری سلیقه‌ای داره تو کامنت ها بنویسه. اما بازار مالی ریسک داره، ریسکای زیادی هست توش، از بخش بروکرها و صرافیا گرفته که خیلیاش غیر قابل اعتمادن، خیلیاشون معتبرن، نمیدونم، باید صحت سنجی بکنین. در مورد این صحبت میکنیم که اصلا تو جلسه دوم به نظر من بحث بروکر و صرافی واقعا یه بحث نابجاییه، چون قرار نیست اصلا وارد این بازار بشی. الان میخوام توضیح بدم یه بخشش خود مارکته، طلای مارکت، خبرهای بازار، نمیدونم سخنرانی‌های فد، بریکینگ نیوزایی که میاد، مسائل ژئوپلیتیکی، سیاسی، جنگی، موشک، یه توییت، اینا همش میتونه تو بازار تاثیرگذار باشه. یه طرفش هم مؤسسات و بانکای بزرگ دنیان که خب همیشه برای پول درآوردن راه‌های مختلفی دارن. پس ریسکای زیادی رو داری وقتی وارد دنیای معامله‌گری میشی. یه نمونش اسلیپیج خوردن اوردرتو، به عنوان مثال اسلیپیج یعنی چی؟
اوردر تو گذاشتی اینجا، میخوای یه بای بزنی، معاملت اینجاست، اما یه دفعه قیمت جامپ میزنه اینجا وارد میشی، چه اتفاقی میافته؟ بهش میگن اسلیپیج خوردن، یا تو معامله نزولی همینجور معمولا این اتفاق میتونه بیفته، اما با انتخاب بروکر میتونی این ریسک رو کاهش بدی. خیلی ریسک های متعددی تو این بازار هست که یه ریسک بزرگش آموزش دیدنه، نمیدونی از کجا شروع بکنی، نمیدونی با کی شروع بکنی و سرگردونی. خود این میتونه یکی از ریسکای معامله‌گرا باشه، ربات ها، دستیارای ترید، نمیدونم شرکت های کلاهبرداری سرمایه گذاری و هزار تا اتفاق دیگه. میتونم بگم ریسکای زیادی و تو این بازار به همراه داره، ریزش های سنگین بازار، سقوط های شدید، سقوط های شدید، معامله‌گرایی که خونه ماشین زندگیشون رو از دست دادن. پس با یه بازاری مواجه هستی، همه اینا رو میگم بترسی. اگه از این بخش عبور کنی، حوصلت سر بره، به نظر من اشتباه میکنی، چون خیلی نکته مهم و ظریفی میخوام بگم. اگه حوصلت سر رفته از این بحث، میخوام بگم پس اگه داری ادامه میدی یا مدتی ادامه دادی یا به هر دلیلی علارغم هر تجربه‌ای که داری این بازار رو همچنان دنبال میکنی، در حقیقت اینو پذیرفتی که این ریسک رو به جونت خریدی. این خیلی نکته مهمه، پذیرش بازار جایی که ریسک هست. پس من میپذیرم اوکی این بازار ریسکای زیادی داره، یه ذره روانشناسی هم قاطیش دارم میکنم، میخوام بحث روانشناسیم به پختگی برسه، میخوام بگم چرا کسایی که میان توی بازار علارغم دونستن این ریسکا سرمایه زیاد میذارن، نادانسته بدون آگاهی ضررهای سنگین میدن، در حقیقت یه مسیر غیر معاملگری رو رفتن. چرا؟ چون ما تو معاملگری یه بخشی داریم به نام منطق یا مدیریت سرمایه که بعد این جلسه بهش میرسیم، بسیار هم جذاب خواهد بود. حتی بچه‌هایی که سالها هم منو دنبال کردن، مدیریت سرمایه جذابتر میشه. میخوام بگم تو بخش مدیریت سرمایه یا معاملگری ما باید یه قوه منطق داشته باشیم، یعنی منطق به من میگه استانداردامو رعایت بکنم، قانون دوژتون. اگه نمیدونی اینا بعضی از کلمات چیه، به درسش برسیم قطعا در واقع یاد خواهی گرفت، تعریف برات میکنم. پس اصلا بچه‌هایی که تازه واردن احساس غریبی نکنن، تو کامنت ها میتونی هر جا رو متوجه نشدی بذاری، شاید لینک مربوطه ویدیو داشته باشیم از قدیم برات بذاریم و پیش پیش به اون مبحث اشراف کامل پیدا کنی. اما میخوام بگم پس کسی که ریسک بازار رو پذیرفته، میدونه این ریسکا رو، حوصله‌اش سر میره از شنیدنش، یعنی میدونه دیگه. پس معامله‌گر یه وجهی داره به نام مدیر سرمایه که منطقیه، انتخاب میکنه، میگه اه مدیر سرمایه میدونی باید به چی بگه، بگه اه تو الان نه آگاهی داری نه تجربه، که بهش میگن ناشایستگی، یعنی تو اون فضای اول قدم اول هستی، آدمه نادونه، حالا شاید سرمایه دار اما نادونی، تجربه هم تو اون بازار نداری. بهت چی میگه؟ منطق مدیر سرمایه تون لحظه میگه دست نگهدار، نباید ترید بکنی. اگر رفتی ترید کردی، اگر رفتی کل پولتو گذاشتی یا بدون آگاهی پول رو باختی، یعنی این مؤلفه اول رو باش آشنا نبودی که مدیر سرمایه میتونه تو منطق جلوی احساسات تو رو بگیره، با یه قانون نگه داره بگه. و اولین درس بزرگ، یعنی کسایی که ورود کردن به یه بازاری، ضررهای سنگین دادن و ناراحت از بازارن، باید متوجه این باشن که اگه این رو بیان کنن، به معنی اینه که خودشون یه راه اشتباهی رو رفتن، یعنی انتخاب اشتباه. فرض کنین الان من برای مثال بخوام مش بزنم تو مانیتور، نمیدونم به هر دلیلی کارم اشتباهه، انتخاب بکنم چی میشه؟ برای جذابیت مانیتور میشکنه، ضرر میکنم و به هر دلیلی
یه اشتباهی میتونه یه دونه معامله ضرر باشه که من الان برای تو بخوام به عنوان مثال تو این ساعتی که بخوام حرف بزنم معامله انجام بدم ضرر بکنم، یا اصلا به هر دلیل تو تنهایی خودم بدون آمادگی ذهنی بشینم بدون تحلیل وجه‌های مختلف رفیقای خودم رو نیارم، تیم خودم رو دعوت نکنم که کنارم بشینه، وایستاده دارم باهات صحبت میکنم، چون هیچکی بهمون نمیگه این بازار چقدر ریسک داره و بزرگترین ریسکش هم نمیگن خودمونیم، چون خودمونیم که روز اول بیگدار و آب میزنیم. حتی حرفه‌ای‌تر هم که بشی بعضی مواقع اینا تهدیدت میکنه، مغرور میشی، همه میگن روانشناسی باید فروتن بشی، نه اینا روانشناسی نیست، اینا انتخاب های اشتباهه. یعنی کسی که به عنوان مثال یه بیزینسی رو نداشته از امروز میره سر یه بیزینس میخواد بشینه مدیریت بکنه، خب هیچ تجربه ای نداره، یه انتخاب اشتباه، یه انتظار اشتباه، از خودت هم آگاهی نداری، تواناییت هم نمیدونی، سرنخی هم نداری، میخوای سرمایه گذاری کنی دنبال بروکر میگردی، دنبال صرافی میگردی، دنبال نمیدونم نه به هر دلیلی گروه سیگنال میگردی، میخوای یه نفر برات انجام بده، در صورتی که اگه اینجایی حالا تکلیف رو مشخص کنیم، اگه تو این دوره ای جلسه دوم یعنی چه سرمایه گذاری هست دیدت روی تایم فریم های بالا، چه دی تریدینگ روی تایم فریم های پایین هست، میخوای خودت رشته امور رو به دست بگیری، نیازی به رضا هم نداری، هیچ گروهی هم نمیخوای، میخوای خودت به تنهایی این کار رو یاد بگیری، تو در حقیقت آرامش خودتون کار رو انجام بدی. چون میخوام یه تیکه باشه جلسات، یه ذره اگه یه چیزی بیفته مثل الان یا صدا بیاد شاید مجبور باشم که کات نکنم. این نکته مهم، اما میگم اشتباهای ما باعث در واقع انتخابهای اشتباه ما باعث میشه که ما تجربیات بدی رو توی بازار داشته باشیم. همش معامله‌گری اگه میخوای چند سال آینده روش کار بکنی به این کلمه ساعت‌ها فکر کن، انتخاب انتخاب انتخاب، یعنی هر لحظه فرصت داری بخوابی یا یه دونه ویدیو نگاه کنی، بری با دوستات بیرون یا یه ویدیو نگاه کنی، یه صفحه کتاب موفقیت بخونی یا بشینی بازار رو همینجوری چارتا رو از دور نگاه کنی. بعضی وقتا جذابه، چجوری وقتتو سپری میکنی؟ با خودت رو راست باش. انتخابای تو، یعنی بگم در حالت کلی، حالت فعلی تو یا شرایط فعلی تو مجموعی از انتخابهایی که در زمان گذشته انجام دادی، قابل توجه اونایی که میخوان با معامله‌گری یه دفعه شرایطشون تغییر بکنه اما نمیکنه، شاید تو مقاطعی پول خوبم دستشون بیاد اما اون پول از دست میدن، خیلی نکته طلاییه. به همین دلیله، دقیقاً به همین دلیل واضح، چون انتخابهاش اشتباهه، چون شرایطی که الان داره توش زندگی میکنه با بالا اومدن درآمدش اونقدر تغییر نمیکنه، نخواهد کرد، بنابراین قدر پولای کوچیکش هم نمیدونه، معامله انجام میده ضرراش بزرگه سوداش کوچیک. پس میتونیم اینجوری بگیم دیگه، شرایط فعلی تو حاصل از انتخاب‌های گذشتت، نتیجه امروز تریدات برایند ماه گذشتت نتیجه انتخابات. انتخابو چجوری میشه بهتر کرد؟ با گرفتن تصمیم بهتر. خیلی دارم راحتش میکنم براتون. چجوری تصمیم بهتر میگیری؟ اینو کامنت بکنین، برای جلسه آینده میمونه که چجوری بتونیم بهتر تصمیم بگیریم، مثلا ما به عنوان معامله‌گر چه چیزایی دم دستمونه، چیا رو باید یاد بگیریم، چی کار باید بکنیم که تصمیم بهتر بگیریم. نکته اصلی میخوام بگم، اگه اشتباه داشتی یا انتخابات اشتباه بوده، یکی از مسائل مهم، همین اشتباه‌های ما باعث پیدایش ریسک میشه. وقتی که تو هنوز شایستگی نداری، اطلاعاتی نداری، ریسک میکنی، ریسک بالایی هم میکنی، پول خودت رو در اختیار خودت میدونی که
خودتم میدونی هیچ اطلاعاتی نداره. فقط چی؟ قطب نماد روشن شده، هیجان زده شدی. چرا؟ چون 4 نفر بهت گفتن. اینجا فرق یه آدم موفق و ناموفقه، اینجا مرز است که خیلی ها میبازن به خودشون، خیلی ها میبازن. ورکشاپ میاد جلسه اول دوم میشینه، سومی داره ترید میکنه تو ریلش برای خودش، به جلسه هفتم کشته نشده. ورکشاپ رو میگم، توی یه گروه میاد اضافه میشه، یه هفته اجازه نمیده اداپته بشه، سریع میخواد نتیجه بگیره، در صورتی که موفقیت آیندت اصلا ربطی به نتیجه نداره، به نتیجه ماه دیگت، نتیجه ترید دیگت، بلکه موفقیت آینده تو عرصه معاملگری، حالا بخوایم بگیم، اصلا نمیخوام عمومی صحبت کنم، تو عرصه معاملگری عمومی هم بخوایم صحبت کنیم حقیقتا درسته، چون تو هر عرصه موفقیت ها یا گام های مؤثر کوچیک توه که تو رو رشدای عجیب و غریب میده، بدون اینکه خیلی تلاش عجیب و غریبی کرده باشی، فشار عجیب و غریبی یا انرژی زیادی رو صرف کرده باشی. پس وقتی که اشتباه های زیادی انجام میدین، از همون اول هیجانی وارد میشی، میبازی، یا ریسک بازار رو نمیدونی، یا یه دوره رو کامل تا انتها نمیری، اینا خودش ریسکه، ریسک آموزش. خیلی ها ریسک میکنن، هزینه آموزش میدن، اما ریسک مهمترشو که بشینن پای چارت وقت بذارن، عیناً مو به مو اون رو پیاده بکنن، در حقیقت این کار انجام نمیدن. این خیلی مهمه و همون ریسک باعث میشه، چون بدون تمرین کار کردن، این دلیل منطقیشه، چون بدون تمرین کار کردن نتیجه نمیگیره. پس چه اتفاقی میفته؟ میره میگه من نتونستم، نشد، بهونه میاره، بعد دست به کارهای هیجانی میزنه. پس ریسکای شما به معنای اینه که هزینات میره بالا و بالا و بالاتر، نمیدونی چی رو ترید بکنی، چه تایم فریمی ترید بکنی، ترید میکنی تو بدترین زمان، بازار بسته میشه، میفته تو تعطیلات، نمیدونی کی پر ریسک ترین زمان بازاره، که همه اینا رو با هم دیگه صحبت میکنیم، در مورد سشن ها صحبت میکنیم. و در حقیقت میخوام برسم به این مطلب بسیار مهم که اصلا اینو باید حقیقتا یه ویدیو جدا میکردم، اما دوست دارم که این ویدیو کامل باشه، جلسه باشه، و در انتهای هر یه ویدیو یه دونه تریدر درجه یک که ازش رشد پیدا کنه پرورش بدیم با این ویدیو. اگه موافق باشی، با یوتیوب هم هست، شاید در نهایت در حقیقت میتونم بگم مجبور باشی کامنت بذاری آفلاین، اما صبح لایف هستیم، لایف نیویورک هم از دست ندید. نکته مهم میخوام بهت بگم، زمانی تو میتونی ریسکای ورودت به یه بازار رو کاهش بدی که منطقی اون بازار رو انتخاب بکنی. چجوری یه شغل رو منطقی انتخاب میکنی؟ با پاسخ به یه سوال، یه سوال بسیار مهم. تمرین چندم، سوم این جلسه است که باید به این سوال جواب بدی که چرا بازار مالی رو انتخاب میکنی؟ روزی که میخوای سرمایه تو بدی دست خوده، عذرخواهی میکنم نادون بگیم دیگه، من خودم اینجوری بودم، نادون بودم، نمیدونستم، مثل اینکه الان من میخوام یه سرمایه بردارم برم خونه سازی بکنم، خب سررشته ای ندارم، بهتره اول بریم چیکار بکنیم، یه جاهایی کنار دست باشیم، از دور حداقل نگاه بکنیم، بخونیم در موردش، بعد تجربهش بکنیم. پس میخوام این مطلب برای جا بیفته و اغلب کسایی که وارد بازار مالی میشن یا هستن جواب به این سوال نمیتونن بدن، یا جوابشون اینه که میخوام درآمد داشته باشم، میخوام درآمد داشته باشم، میخوام پول در بیارم. در صورتی که پول در آوردن اثر جانبی، نتیجه ورود تو به بازار مالیه. اینجا خیلی مهمه. خیلی از این دورهای موفقیت هست که واقعا خنده داره، از یه بر
از یه طرف گریه داره. هدف تو پول در آوردن تو بازار نیست، پول در آوردن نتیجه فعالیت ثمر بخش اجرای یه تکنیک، نمیدونم، مهارت دیگه. نتیجه مهارت یه تکواندوکار چیه؟ قهرمانی جهان کشتیگیر چیه؟ معامله‌گر چیه؟ اولینش اینه که به سود برسه، بتونه بقا داشته باشه توی بازار، بتونه حفظ بکنه، ریسک بکنه، ضرراش کم بشه، سوداش بیشتر بشه، بتونه ماهای متوالی ثبات داشته باشه تو بازار. این میشه نتیجه فعالیتش. پس اینو برات باز کردم که اذیتت نکنم میخوام یه ویدیو دیگه درست کنم بگم نه این جواب اونه. نه، میخوام بهت بگم جواب این سوالو برای خودت بنویس. اگه کامنت هم نمیذاری رود نمیشه به هر دلیلی، یا خیلی خجالتی هن. اما خجالت تو بحث آموزش صفره. در بحث آموزش خیلی مطالب مختلفیه که تا تو عمل نکنی، کامنت نذاری، فرمان صادر نمیشه. تو فقط شنونده نباید باشی، الان نباید نوت برداری، باید پاز بکنی، یه جمله بنویسی، همین سوال منو سری بری نیم ساعت، یه ساعت، دو ساعت، یه هفته، یه ماه بری تو قار در موردش فکر کنی که چرا بازار مالی رو انتخاب کردی. اگه این سوالو یه نفر درست جواب بده، برای همین گذاشتم جلسه دوم حقیقتاً به خاطر همون جوانایی که تو ایرانن با دلار فلانقدر، شاید اگه یکی روز اول به من میگفت مسیرم تغییر میکرد، شاید راحت‌ترم بود چون باز کرده بود برام. اما امروز فرصت داریم، پلتفرم داریم و توفیق این رو داریم که به همراهی شما، خیلی ازتون که خیلی از شمایی که دارین نگاه میکنین معامله‌گری با تجربه درجه یک هستین که کامنتاتون رو تو قسمت اول دیدم زیر قسمت اول و واقعا افتخاری در کنار شما بودن و خیلی خوشحالم که همکارای درجه یک اینجان. و میخوام این مطلب رو بگم که میخوام این دوره دوره باشه که اگه یه جوونی این ویدیو به هر دلیلی به هر طریقی به دستش رسید، حقیقت براش بازگو بشه، واقعیت گفته بشه، جواب داد به این سوال، وارد بازار بشه. عقل سلیم میگه نگاه کن تو زندگیت چه جور آدمی هستی، چه تیپی هستی، یه اشتباه بارها بارها تکرار میکنی، یه کار زشت و اگه بخوای ترک بکنی چجوری ترک میکنی. یکی از زشترین اخلاقای ما که آسیب میزنه به حالمون، به آیندمون، اینه که اشتباه وقت و انرژیمونو صرف میکنیم جای اشتباه. اینجوری بگم نمیشناسیم، یه جاهای احساسی عمل میکنیم، مثل تو رابطه ها شکست میخوریم، زیادی سرمایه گذاری میکنیم، زیادی تخم مرغامونو میذاریم توی سبد. پس باید این رو بشناسیم. کسی که اومده این دوره رو دیده باید جلسه دومش بیاد برسه به این سوالی که انتخاب بکنه، یه دلیل منطقی داشته باشه، یه دلیل منطقی نه احساسی، نه به خاطر اینکه این بازار با آخرین امیدمه. خب چه حرفیه، چه انتخابیه، این بازار نمیدونم فلانه، نمیدونم اینجوریه، به خاطر نوه عموم انتخاب، به خاطر اینکه یکی از دوستام، نه، واقعا بتونی به این سوال جواب بدی. این خیلی مهمه، چون اگه جواب بدی اون موقع از لحاظ روحی و روانی آماده هستی. تو اگه استراتژی، تمرینی، تریدی، چه تو دمو چه تو ریل انجام دادی، تحلیل کردی، اجازه بدی رشد بکنه، به اهدافت برسه، فرای اون نتیجه‌ای که قرار رقم بخوره، یعنی نتیجه باعث در واقع عمل کرده تو نباشه، بتونی یه سری استاندارد داره. اینجا مرز بین کسایی که جواب میدن این سوال، اون کسایی هن که در حقیقت میتونم بگم تو این بازار موندگار میشن، چون پلن داره، چون برنامه داره، از یکی دوتا ضرر نمیترسه، دست انداز نمیبینه اونا رو، مانع بزرگ نمیبینه. اگه 6 ماه تمرین کرد نشد، میاد اشتباهاتشو رو داره، خجالت نمیکشه از مواجهه با اشتباهات خودش،
از اینکه بپذیره منم آدمم، میتونم اشتباه بکنم، بپذیره که همه چیز در بازار مالی نسبیه. این میشه یه ذهن معاملگر. کاملا یه ذهن معاملگر رو جلسه اول و دوم برات شکل دادم. الان ذهنت آماده است، مغز دنبال پاسخ میگرده، یه پاسخ جذاب باید بنویسی. کسی که بازار رو نسبی میبینه یعنی چی؟ یعنی بازار رو پر از احتمال میبینه، بازار رو پر از ریسک میبینه. اون موقع چیه؟ اون موقع خردمندانه تر تو این بازار وارد میشه و میتونم بگم منطقی تر وارد بازار میشه. خیلی ها برنامه‌ریزی میکنن، خیلی ها به زور میری توی دوره بهت میگه 2 ماه 3 ماه بعد این کارو بکنی اون کارو بکنی، نصفی هم انجام نمیدن. اما میخوام بگم بعضی ها هستن بدون اینکه کسی بهشون بگه با 2 تا دونه ویدیو یوتیوب همون کار رو الگو برداری میکنن انجام میدن. چه تفاوتیه بین کسی که رفته هزاران دلار خرج کرده، منتور گرفته، با کسی که فقط 2 تا ویدیو یوتیوب دیده از یه آدم اما متعهد بوده؟ چرا؟ چون اون بیزینس انتخابش بوده، یه منطق درست پشت اون بیزینس بوده. ممنونم که همراه هستی و سپاسگزار از بابت کامنت ها. امیدوارم که این ویدیو برات جذاب بوده باشه، چون تصورت از جلسه دوم معامله‌گری تصور دیگری است. این تصور اینجا جذاب‌تر میشه وقتی که در هم شکسته بشه، چون تو انتظار چیز دیگری داری و چیز دیگری میشنوی. این دوره جوری دارم طراحیش میکنم که انتظارات تو بشکونه، بتونیم که در کنار همدیگه به جامعه معامله‌گری فارسی زبان یک اثر هنری رو در واقع تحویل بدیم با حضور شما. ممنونم که همراه هستی. نظرات تو بنویس تو کامنت ها، اگه دوست داری دوستاتو تگ بکن و اگه دوستم داریم ویدیوها رو با سایر دوستات به اشتراک بذار. هر جا هستی سالم و تندرست باشی. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.